این دریای چسب اینجا یک جا با هم وصل میشن و بعد از اون دریای آمو را تشکیل میدن. اینجا بعضی از جوانان میاین به خاطر سعی خوب هستین؟ بخیر هستین؟ بخیر می‌بینیم سلامت هستین؟ خوب هستین؟ تشکر سلامت باشین. انشالله شما خوب هستین؟ چی که در هستین؟ اینجا لب دریا شیفتین؟ بسیار بسیار خوب. شما از محل هستین؟ از برای چکر رو خوب بسیار خوب. یعنی اینجا میایم یک تمرین یک عزت است از طریق خوب است. اینجا که من بیشتر از دور دیدم شما اینجا شیشته بودید در بین خود کام گپ داشتیم اینجا باز معرفی بکنید کی هستن؟ اینا جوانای همین مردن محل رو کمک از دست هستن ولی ایرم جان سجاد از باشنده همین بسیار خوب بسیار خوب. یعنی کلتون از یک فامیل هستید اینجا آمدید بسیار خوب. کدام اگر مختلف داشته باشین کدام شعر داشته باشین کمره ما در خدمتتان است. سراسر کوه و صحرایت قشنگ است اگر بینم تو را در ایام بهار نسیم اینجا دریایت قشنگ است. بسیار یعنی یک شعر کل شعر ما فامیلی است و جایی که موضوع تفسیر می‌کنیم جایی که آمده نفرای موضوع بخاطر یک شعر اگر شعر دیگر دیدنی از این هم لذت ببرن و باشد که وطن با تشکر سلامت باشین. طبیب جان شما کدام گفتنی دارید دیگه؟ یک شعر ماجرا دارم سحرگاه زبازیگاه کودکم با چشم تر برگشت بابا بغضی که بودش در بلوغ پرسید بگو بابا مهاجر چیست دشنام است یا نام است از آن پرسش دلم لبریز یک فریاد خونین شد که مرباریدی اشکی از کنار چشم من به پرده پایین شد ولی آهسته چشمم را با پشت دست مالیدم و در ذهنم برای این چنین پرسش جوابی نغز پالیدم بدو گفتم ببین فرزند دلبندم تو میدانی که میهن چیست
بگفت آری. تو خود روزی به من گفتی که میهن خانه اجداد را گویند. زدم بوسه بر رخسارش و غمگینانه افسودم. اگر در یک شبی تاریکی مشتی دزد رهزن خانه بابات را سوزند و هر سو آتش افروزند و تو از وحشت دوستان بیرون آیی و شبها را بر روی سنگ فرشی مردمی دیگر بیاسایی، مهاجر می شوی فرزندم، مسافر می شوی دلبندم. سرشکی تازه چشمان فرزندی مرا تر کرد و اندوهی روانش را مکدر کرد. بگفتین که دانستم مهاجر آدمی بیخانه را گویند و من مثل شیری ساده اش ساختم تک بیتی و در زیری لب افسودم. نیکو گفتی عزیزی من، مهاجر آدمی بیخانه را گویند، مهاجر خمری بیلانه را گویند. بسیار زیاد تشکر تمیم جان، واقعا با شعری که به خوانش گرفتی واقعا دلهای ما را یک قسم کردی. دوستای عزیز، اینجا که جوانا اینجا نشستن مزاحمشان نمیشون. تشکر، سلامت باشین. اگر از طبیعت